سلام دوستان عزیزم از کانال دازور ترینینگ. دازور علی هستم خدمتتون دوستان. در این پارت ویژه تکنیکایی باید به شما آموزش بدیم که بسیار کارآمد هستند در حیطه دازینگ و نه حیطه دازینگ، در حیطه به نتیجه رسیدن قطعی. دوستان عزیز، یک مطلب که اینجا من باید براتون حتما توضیح بدم و خیلی نیاز هستش در ابتدای ویدیو اشاره کنم که دوستان در جریان باشن. دوستان عزیز، ما اگر خدمت شما عرض کنیم شرایط آنتن گرفتن بحث بسیار مهمی هستش. حالا من میخوام یه تکنیک اینجا در ابتدا خدمت دوستان عرض کنم که دوستان بتونن در بهترین حالت و در بهترین موقعیت بتونن کنترل دستگاه به دستشون باشه، ریلکس باشن و از همه مهمتر تراز باشن. همینطور که شما میبینید ما وارد یک غار باستانی شدیم. اومدیم به دلیل اینکه حس باستان بهمون دست بده، حتی جلو هم لامپ روشن کردیم که انتهای غار را شما ببینید و در جریان باشید در چنین جاهایی چه کارهایی باید کرد و کلا تکنیک های دازینگ چی هستند و چی باید باشن. طول غار همونطور که میبینید بسیار زیاد هستش. ما غارها را و مناطق باستانی ها باید تقسیم کنیم دوستان. ما یک کف غار داریم، کف غار، پله ورودی غار را داریم که پله ورودی غار 4-5 متری تا 10 متری بیرون غار حساب میشه. درون غار را داریم، بدنه غار را داریم، سقف غار را، یعنی سقف داخل غار را داریم. ما کار به سقف بالای غار نداریم که اون مبحثش جدا هستش و باید توضیحات بسیار بسیار ریزی اونجا بدیم خدمت دوستان. با ما باشید. عزیز، خدمت دوستان که من عرض کنم و باید فیلممونم از نمای نزدیک گرفته بشه که ما بتونیم به شما آموزش بدیم. ببین دوستان، من عرض کردم خدمتتون که شما در یه مرحله میتونید دستتون چسبیده خود بازوها به بدن باشه، دستگاه بزنید. یک راه دیگه هستش، شما میتونید چند سانت اگر حرفه‌ای شدید فاصله بین بازو و بدن بیفته، دستگاه بزنید. و یک راه سومی هست بسیار بسیار کارآمد هستش، بخصوص واسه دوستان خدمت شما کنم حالا چه حرفه‌ای چه مبتدی. این تکنیکی هستش که باید خیلی دقت بشه روش. ببین دوستان، من علاوه بر این که بازوهامو به بدنم میچسبونم، ببین دقت کنید، دارم تاکید میکنم دوستان عزیز. من این عینک‌ها رو بذارم کنار با اجازهتون. همینطوری که شما میبینید، علاوه بر این که من بازوهامو، ببین دوستان، بازوهامو میچسبونم به چیز، اگر دوست عزیزمون دقیقا بگیره، ببین علاوه بر این که خود بازوها میچسبه به بدنم، یک ذره، یعنی در حد چند سانت، انتهای آرنجم میچسبونید به بدن. ببین علاوه بر این که بازو چسبیده، شما یه ذره از دو طرف آرنجتونم به بدنتون بچسبونید. ببین فقط یه حالت میشه که آرنج بازو چسبیده، یه حالت هست که بازو با آرنج چسبیده و اون حالتی هم که واسه آدمای فوق حرفه‌ای هستش. حالا این چه مزیتی داره؟ ببین وقتی آرنج چسبیده باشه، یه ذره از بازو هم چسبیده به بدن باشه، دستگاه در ترازترین حالت ممکن وای میسه، دازور در بهترین موقعیت قرار میگیره، تراز دوتا دستش بسیار بسیار در حد کیفیت بالایی هستش که هیچ گونه تاثیر منفی رو کار نمیذاره. ببین همینطور که الان من آزمایشی میخوام بزنم، ببین دوست من الان هم بازومو چسبوندم، هم یه چند سانتی از آرنجمو چسبوندم به بدنم.
نفس عمیق میکشی، بازدم. ببین دوست من، این حرکتی که من اینجا خدمت شما عرض کردم، چسبیدن بازو و ذره ای از آرنج تو زاویه 90 درجه اینقدر کمک میکنه به کار. ببین ما بازومون رو میچسبونیم، ذره دو طرف آرنجمون هم یه ذره به بدن میچسبونیم. خب الان ببین، یعنی در آرامش مطلق شما دارید دستگاه میزنید. این تکنیک رو به خاطر بسپارید، روش کار کنید. خیلی کارایی داره برای افراد که تازه میخوان شروع کنن و همچنین افراد حرفه‌ای که شاید لرزش دستی داشته باشن، شاید کنترل رو مچاشون رو آنتن نداشته باشه. بالاخره پیش میاد اگر این حرکت رو بزنید لرزش به حد اقل میرسه و ریلکس بودن به حد اکثر میرسه. دیگه دوستان خودتون تا انتهای کار مسلطین و چنان آرامشی هم دارید بی‌نظیر. برای طیف گسترده‌ای، برای 80% 90% از دوستانی که تو حیطه دازینگ دارن کار میکنن و این ابز و این دستگاه بسیار کارآمد دارن ازش بهره برداری میکنن. دوستان عزیز، خدمت دوستان که عرض کنم، تراز گرفتن دستگاه، لرزش نداشتن دستها، لرزش نداشتن آنتنها، درست گرفتن پایه ها، اینا یک جا خلاصه میشه. اینا فقط توی تراز گرفتن هر دو دسته که اتفاق میفته. شما اگر الان دقت کنید، من تو تصویر دارم میگم، اگه من دست چپم یک ذره سرش پایین باشه و تراز نباشه، ببین چه حرکتی پیش میاد. ببین اگه دست چپم دوباره یه ذره بالاتر باشه، ببین. ولی اگر هر دو دست من طبق گفته ای که خدمت شما گفتم ریلکس باشه، این حرکتش یک حرکت با سرعت مساوی، با واگرایی مساوی و با کنترل بسیار شدید که یعنی چیزی از زیرش رد نمیشه و راحت میشه مو را از ماست کشید. دوست عزیزم، در این حد آموزش ها دقیق هستش که دوستان بفهمن، درک کنن و هضم کنن این کارا، که حتی یک حرکت کوتاه دست، یک حرکت آرنج، یک حرکت بازو چقدر کارایی داره، چقدر روی دازور، روی نتیجه کار و روی کل پروژه تأثیر داره. یک لرزش کافی هستش دست دازور داشته باشه، صحیح نباشه، تا کل ماهیت کار بره زیر سال. حالا چه شما در یک غاری باشید، چه شما در بهترین مکانی باشید که یک سفیدخونه بسیار گران قیمتی هستش و میلیاردها دلار شیء باستانی توش چیده شده. اینا رو دوستان همچنین چه در حیطه رگه های آب یا در معادن باشه فرقی نداره دوست من، اینا رو گفتم که دوستان دقت کنن و با دقت پیش برن، نه اینکه بیان. اصول اولیه کار تأثیر مستقیم روی نتیجه کار داره. مثل پی ساختمونه، اگه پی ساختمون ضعیف باشه 100% ساختمون خراب میشه. پس دوست عزیزم، این تکنیکی که من امشب گفتم، این تکنیک هم برای افراد حرفه‌ای هستش، هم برای افراد مبتدی. پس چی شد؟ 3 حرکت هستش. یک حرکت برای افراد حرفه‌ای، حرکتی که بازوها و دستها از بدن فاصله داره. ببین دوست من، بازم ببینید، حرکتی که بازوها و دست و آرنجها از بدن فاصله داره. ببین این متعلق با آدمای حرفه‌ای که زیاد کار کرد. یه مبحث دیگه بحث چسبیدن خود آرنج به آرنج، بازو انتهای بازو رو بدن تکه میشه و ببین دوست من، اینم واکنش. یه مبحث دیگه چسبیدگی کامل بازو و چسبیدگی بخشی در حد 5 سانت 6 سانت از آرنج، از انتهای آرنج به بدن هستش. دوباره ببینید دوست من نتیجه رو با چشم خودتون ببین، یک سرعت مساوی اینه که کارو
با شدت و حدت زیاد پیش میبره. دوستان تا اینجا داشته باشید، در ادامه با هم هستیم. دوستان عزیزم، همینطور که میبینید الان دوست فیلم بردار ما روی ورودی بالای قاره، یعنی رو سقف قار هست. ما اگر بخوایم سقف قار، یعنی من الان جای دوست فیلم بردارم باشم، با یک آنتن هم میشه سقف قار را زد، هم میشه پله ورودی را زد. اینو در جریان باشید. یعنی اگر رفتین بالا دیگه احتیاج نیست این پایین دستگاه بزنید. شما وقتی رو ارتفاع دهنه قار هستین، همونجا راحت میتونید با یک آنتن، با دو آنتن پله ورودی قارم بزنید. چون پله های ورودی در زمان باستان خیلی مهم بودند. وقتی لشکرکشی میشد، وقتی بالاخره غارتی، چپاولی، چیزی صورت میگرفت، جنگی، هجوم می آوردن داخل، در صورتی که بهترین اشیاء میشد ورودی غار تو پله های ورودی غار پنهان کنی و هر کسان که بخواد بیاد بره داخل غار راحت پا بذاره رو کار و رد بشه. پس یک نتیجه میگیریم، آنتنی که از لبه بالای غار میزنید، علاوه بر این که شامل سقف، اوایل سقف غار میشه که شاید جنسی توش باشه، خود پله ورودی هم میگیره. دوستان در اینجا باید دقت کنید که حالا با یه آنتن، با دو آنتن، هر چی غارتون بزرگتر باشه، شما علاوه بر اینکه بالا رو دارید پاکسازی میکنید، پایینم دارید پاکسازی میکنید و به نتیجه کامل میرسید. دوستان اینجایی که من وایسادم با ارتفاعی که دوست فیلم بردارم الان بالا سرم هستش، ببین این غار به این بزرگی، ببین من اینجا قرار دارم. ببین دوستان، من روی خوراک نقره زدم، چیزی نداد. الان من یک انگشتری اینجا میدم به دوست فیلم بردارم، عزیزانم، من الان یک انگشتری به دوستمون دادم، در بالای غار قرار گرفته. به 1001 دلیل ما این فیلم رو شب انتخاب کردیم که شما در جریان باشید و بدونید قدرت دازینگ مهم نیست، واسه شب و روز معنایی نداره، فقط باید کنترل داشت. ببین دوست من الان در ارتفاع حداقل 4 متری بالای سر من هستش و من دارم ورودی غار رو میزنم. ببین دوست عزیز، وقتی من ورودی غار رو دارم میزنم، ببین دوست عزیز نگاه کن، به واکنش آنتن نگاه کن. در صورتی که دوست من الان، ببین اگه دوست من، خواهش میکنم انگشتر رو پرت کنه پیش من، انگشتر رو یه لحظه به من بده. ببین من انگشتر اینجا برداشتم، رو خوراکم دوباره میزنم روی یکی از، هرچی خوراکتون بیشتر باشه نگران نباشید، تازه بهترم هستش. خب من الان خود غار رو میزنم. ببین دوستان، غاری که شامل حال پایین زدن میشه، چون ارتفاع غار زیاد نیست، تا سقف غار رو دستگاه. ببین دوست عزیزم، این غار ما با طول حداقل 30 متر، چیزی درون غار به اسم نقره نداریم. الان من دوباره خواهش میکنم، من این انگشتر رو میندازم بالا که دوستمون بگیره و عزیزان من الان ورودی غار رو زدم، چیزی نبود. من الان میام دوباره غار رو میخوام بزنم. ببین دوست من، تا من میزنم اصلا رو به دیوارم که بگیرم، ببین سریع سرعت جهت داشت، من عمدن میرم کنج، آنتن دست راستم مستقیم دوست فیلم بردارمونه. الان جابجا میشم، آنتن سمت راست الان روبرو فیلم بردار هستش، آنتن دست چپ میاد جبران میکنه، میگه یه چیزی تو این مسیر هست. یا اگه برگردم به این دیوار، چون آنتن چپ رو بیشتر نزدیک به فیلم بردارمون هست، آنتن راست میاد جبران میکنه، مسیر به من میده، میگه مسیرت، لوکیشنت درست نیست و تو یک مسیر درست قرار بگیر، زاویت رو صاف کن. من الان دقیق قرار میگیرم و میبینید دوستان، من الان که بیام جلو، قفل اول میبینید، این هم یک قفل کاملی که من بالا سر دوستمون هستم. پس در ارتفاع تا ارتفاع 4-5 متر حواستون باشه وقتی روی زمین. ببینید من الان اقدام به، من اینجا دستگاهم آف کرده، قفل کامل کرده، من میخوام یه
یه عمقی بزنم. من وقتی عمق میزنم و صفر هستش میگه چیزی نیست روی سطح. من میام 10 سانت 5 سال روی سطح چیز میکنم، جستجو میکنم، نبود دیگه باید برم بالای سرم، باید یا برم روی سقف غار دستگاه بزنم یا همین بدنه رو با نردبون چوبی با تنابی چیزی چک کنم برم بالا. در این حد بهتون بگم که اختلافی که حداقل با شما داره، حداقل دارم برای شما حساب میکنم، حداقل ارتفاع، حداقل باز تاکید میکنم، حداقل ارتفاعی که دازینگ میتونه برای شما جنس پیدا کنه. ببین دوست من الان در 4-5 متری ارتفاع بالا سر منه دیگه. شما رو 10 متر حساب کنید، تا 10 متر حداقل دیگه کفش من دارم میگم 5 متر تا 10 متر تا 20 متر بالای سرتون رو دازینگ میزنه. این تخصص دازور هستش که دیگه مسیر رو طی کنه تا از بالا بتونه نقطه رو بزنه و جنس رو پیدا کنه. دوستان در ادامه با ما باشید. همراهان گلم، ببینید ما چون طول غارمون زیاد هستش یک آنتن در بدو ورودی غار میزنیم. شما وقتی صحبت پله را کردم، شما اول اینایی فراموش نکنید دوستان، روی نقطه‌های باسانی زودی نرید روی خود هدف. شما اول در 20 متری مثلا این غار، در 15 متری این غار یه دستگاه میزنید. چرا؟ چون تمام ابعاد غار را پوشش میده. وقتی اون دستگاه را زدید میایین در ورودی غار. حالا ما در ورودی غار هستیم، انگور خوراک باستانیمون رو دستمونه، خوراکیمون از دوستمون گرفتیم. الان با 2 تا خوراک ما داریم اینجا تست بکنیم. ببین دوستان، ما الان طول غار را با یک آنتن میزنیم که دوستان در جریان باشن. پس چی؟ اول 20 متر 15 متر نرسیده به کار میزنید، 50 متر هم خیلی خوب اگه مسیر صاف باشه، دسترسی داشته باشید. دیگه اگر اینطوری سراشیبی و تندی هستش دیگه از 20 متری شما باید غار رو بزنید. ما الان شروع میکنیم. ببین دوستان، خب من با سه حرکت میزنم. الان دستم باز هستش، ببین هیچ اتصالی بین بازوهام و بدنم نیست. الان فقط بازوهام به بدنم چسبیده. ببین بازوهام به بدنم چسبیده. الان هم بازوهام چسبیده هم یه بخشی از آرنج هام. الان اینم داشته باشید دوستان. بازم دقت کنید. دقت، اگر دیدید حرکت آنتنی همزمان نبود فوراً متوقف کنید، چون اشتباه از دازور هستش. پس دوستان در این محیط ما چیزی توی کف غار و بدنه های اطراف تا آخر فلزی به اسم نقره ما نداریم دوستان. اینا نکات کلیدی هستش. حالا این همین دیواری که شما اینجا میبینید، ببین ما این دیواری که الان هستش، ببین ما همین انگشتر نقره رو ببین دوست عزیزم در بدو آن همینجا قرارش میدیم. خب ببینید واکنش دستگاه، اینا نکات دوست من، این نکات خواهشم بگیرید، خواهش میکنم نکات ریزه. شما میخواید دیواره جایی بزنید وارد بحث‌های جزئی میشیم. شما اگر روبروش وایسید یه نتیجه گیری دارید، اگر چپ و راست مایل باشید یه نتیجه. پس ما شروع میکنیم به الان نتیجه گرفتن. دوستان آنتن ها باید یا در نزدیکی هدف باشن یا کمی ملایم تا بتونن پیداش کنن. این جنس الان رو به جنوبه. مگه میشه من رو به شمال وایسم انتظار داشته باشم بزنمش، یا رو به غرب وایسم انتظار بزنم، یا رو به شرق؟ دهنه های نوک های آنتن هستش که به شما میگه چقدر پوشش میده. من اگر ببین اینجا رو خیلی دقت کنید. اگر من الان انگشتر در درون همین جور که میبینید درون یک مثل یک سوراخ کوچیکی درون غار هستش، انگشتر اونجاست. ببین اگه من دست چپم نزدیکتر به نقطه باشه و دست راستم دورتر باشه دو آنتن، ببین چه اتفاقی میفته. ببین دوست من، آنتن دست چپ میره رو هدف، آنتن دست راست بیشتر تلاش میکنه که خودشو بهش برسونه. پس به من میگه بد ایستادی، شما باید جابجا بشی که مسیر آنتن ها صاف باشه. حالا عیناً برعکس،
اگر من جابجا بشم و در مسیر عکس قضیه قرار بگیرم، الان دست راست من چون نزدیکتر به هدف هست و ما هنوز هدف پیدا نکردیم که، چون دست راست ما نزدیک به هدف هست، دست راست شروع که کرد، دست چپ بیشتر حرکت میکنه که خودش مچ کنه با دست راست مسیر رو بهم نشون بده. میگه مسیرت اینجاست. خب من باید تغییر جهت بدم، مسیرمو بیام خطاهای بین آنتنی که بین چپ اوریب شد و راست اوریب شد تا جهت به من داد، من باید بیام تو مسیر مستقیم وایسم. الان در مسیر مستقیم وایسادن اینا خدمت دوستانی میخوام عرض کنم که با توجه به دو دهنه با توجه به نوک های آنتن که آقا این دوتا نوک آنتن در چه حدی از هم باید وایسن که شما تشخیص بدی جنس نزدیکت. ببین دوست عزیز من الان متراژ دستگاه به ما میده، ما دیگه چرا اصلا صحبت کنیم. من الان در فاصله، ببین چقدی هستم، در فاصله 2 متر از هدف هستم. ببین دوست من، این واکنش دستگاه منه. از دوست فیلمبردار خواهش میکنم نوک آنتنا رو دقیق بگیره. ببین چند ثانیه هم باید بهش فرصت بدی، یعنی نوک آنتنا الان اگه دقت کنی، بازم از دوست فیلمبردار میخوام نزدیکتر بشه که دقیقا نوک‌های آنتن رو ببینه. ببین من الان همه چیز رو محاسبه کنین، به کار وقت بدید، اینجا رو داشته باش دوست من. بازم اینجا رو ببین دوستان، ببین عزیزان من، ببین یعنی وقتی شما دیگه در 1 متری 2 متری جنس هستین، اصلا دستگاه اصلا نوکشون داره به هم میخوره تا دیگه نیم سانت یا 1 سانت. خب میای جلو، وقتی اومدی جلو، حالا اینجا راه نمیده، ما الان صخره است، از بغل راه نمیده، از 3 جهت راه نمیده، فقط از مسیر مستقیم راه میده به ما. ما چی کار میکنیم؟ ما میایم جلو، یک دستگاه میزنیم، بله یه قفلی به ما داد. ببین قفلمون کجاست؟ ببین اینا خطای محاسباتی با دقته. انگشتر رو وسط چیز میبینید دیگه، دستگاه اینجا قفل کرده چون هدف نزدیکه، هدف خیلی به ما چیزه، در 10-20 سانتیش قفل کرد. حالا من اگر بیام از بالا، ببین این حجم صخره رو ببین دوست من، این حجم صخره رو کارمون، ما بریم بالا، اونجا میخوایم یه عمق گیری رو این کار انجام بدیم، رو همین انگشتری که درون غاره. با ما باشید دوستان تا ما بریم بالا و اونجا ادامه فیلم هم بگیریم دیگه، قطعش نمی کنیم، چرا قطع کنیم؟ ما رد میشیم مسیرمونو، مسیر یکم چیزه. اینا نکات کلیدی هستش دوستان من عزیزم. ما الان بازم دلیلی که میخوام شب این ویدیو رو ما گرفتیم به این دلیلی که واکنش دستگاه رو تو هر محیطی برای شما عرض کنیم. ما الان بالای ارتفاع غاریم، همینطور که اگه دوست فیلمبردار اون پایین رو بگیره، نوری که از بدن غار، از درون غار زده بیرون کامل مشخصه. ما الان حداقل در ارتفاع 6 متری غار 7 متری هستیم. ما اقدام به زدن همین انگشتر چنگرمی میکنیم، اومدیم روی سقف غار، میزنیم یک. ببین دوست من، اولین ضربه دری که به من داده کجاست؟ اینجاست. خب من به دلیل این که دیگه چی ندارم، راه ورود بهم راه نمیده، از هر جا من بخوام بیام جایی ندارم، من از یه طرف جا دارم. پس چون از یه طرف جا دارم، باید با دقت بسیار بسیار زیاد همین یک نقطه رو از چند جهت بزنم. با اینکه اطراف من جای کمی هستش، شاید 1 در 1 نباشه، پرتگاه من پرت میشم، ولی خب من یه مستقیم میزنم، اولین ضربه در ما حساب میکنم. دوست عزیز ضربه در میبینی کجا؟ ضربه در خورده اینجا. من یه ذره جا برای خودم پیدا میکنم که فقط بتونم وایسم. دوباره مسیر ما عوض میکنم، حالا رو به شمال غربی، چون جا ندارم. ببین اینجا دیگه مبحث اینه که راه نمیده دیگه، جهت شمال جنوب غرب و شرق نداریم. شاید شما در یک جهت شمال، یک جهت شمال شرقی بتونید بزنید. الان یه قفلم اینجا بهم داده، من دوباره با مکافات مثلا جا به جا میشم، جای پامو پیدا میکنم دوست من، و یک آنتنم اینجا میزنم.
با مکافات این دیگه واقعا راه دسترسی نداره. خب یکی هم اینجا زدم، خب من 3 تا قفلم رو پیدا کردم. طبق محاسبه و طبق ذهن دازور حرفه‌ای و فوق حرفه‌ای که باشه و دوستان مبتدی هم همینا رو یاد میگیرن. ما اقدام به گذاشتن آنتن روی نقطمون میکنیم. 3 ضربه در به من داد، چون چهارمی ها نمیتونم از ارتفاع پرتگاز دیگه اکتفا میکنم به همین 3 نقطه ای که من اینجا چیز کردم، اوکی کردم. آنتن دست چپ رو مرکز 3 تا ضربه در. ببین بازم ضربه در رو ببینید دوستان برای اتمام حجت. ببین ضربه در کجاست؟ خب من میرم جلو دیگه، میخوام بیفتم، شاید من 20 سانتی دیگه برم جلوتر لب دهنه صخره‌ام که سقوط کنم. خب من اینجا قفل کامل دارم، آنتن دست چپ رو دقیقا میذارم روی مرکز، آنتن دست راست رو میارم بالا. دوستان چون منطقه صخره‌ای هستش، به ازای هر دور خلاف عقربی ساعت 1 متر حساب میشه. خب ما شروع به شمارش میکنیم، دستگاهمون رو به غرب هستش، به ازای هر دور 1 متر حساب میشه. ببین دوستان با دقت آنتنا بگیرید و بشمرید. وایسادن هم خیلی مهمه. ببین دوست من، آنتن دست چپ زاویه دستت اینطوری، هیچ فشاری با آنتن نیاری یا که آنتن کج بشه. وزن درون دستت، انگشت پشت و خود آنتن روی مرکز 4 ضربه در یا 3 ضربه در یا 2 ضربه در، هر چی به شما ضربه در سینه، قفل سینه منظورمه. ضربه درهای اول محیط نشون میده، چارچوب کار و ابعاد کار. خب ما شروع میکنیم به عمق گیری. دست راست هم میاریم بالا، ریلکس. یک متر، 2 متر، 3 متر، 4 متر. یعنی نرسیده به 5 متره. شیء ما، انگشتر ما در 4 متر و 80 سانت مکانی هستش که ما قرار داریم، در 5 متری هستش. دوستان میخوام اینو بگم، قدرت صخره، قدرت خاک، سفت ترین خاک، باور کن دوستان خاکی بوده که دوستانی که با بنده همکاری میکردن اصلا به نوعی ناامید شدن و گفتن خاک خیلی سفته، آقا اذیت میشیم، دیگه مجبور شدیم از ابزار استفاده کنیم. در سخت ترین شرایط صخره، سنگ و خاک، شیء باستانی دازور حرفه‌ای باشه عین آب خوردن در میاره. تو همون قضیه‌ای که با هم بودیم دوستانم به شدت به همه تیم سخت میگذشت. کندن 5 سانت خاک مثل این که میخواستی 5 سانت بتون فشرده با سختی بالا رو بکنی. دقیقاً تو عمق 2 متری با این همه سفتی خاک شیء باستانی چیده بودن. میخوام بهتون بگم گول بافت نخورید. بافت به هیچ عنوان نباید سر دازور کلاه بذاره، حالا چه صخره‌ای باشه، چه سنگ، چه تپه شنی باشه، چه شن رودخونه باشه و چه خدمت دوستان از هم تپه تومولوس باستان باشه، مقبره باشه یا زمین‌های که الان زیر کشت کشاورزی و زمانی محل زندگی باستان بودن. یه چیزی هم خدمتتون عرض کنم، عجیب ترین چیزی هم که تو دازینگ دیدم در ادامه خدمتون هستم و عرض میکنم خدمتون. با ما باشید دوستان. دوستان عزیزم مجدد سلام. قاری است خیلی طولانی، بزرگ و دقت میخواد. باید دقت کنی به کنجش. اینجا یه دالون هستش، تمام این شرایط، تمام این جاها باید یک به یک بررسی بشه و تنها دستگاهی هم که قدرت داره در چنین محیطهایی بهترین کارایی از خودش نشون بده دستگاه دازینگ هستش. به چه دلیل؟ ما الان ورودی غار رو ببین چقدر فاصله دوری هستش و چند حداقل الان پشت سر ما خیلی دوباره جا داریم ما بریم تا عقب تر. ببین چقدر جا هستش که ما بخوان وارد بشیم. دوستان عزیزان جان، این غارها دخمه هایی داره. همونطوری که الان میبینید ما یکی از چراغامونو در یکی از هواکش های غار گذاشتیم که الان نورش کاملا پیداست.
حالا این خاک اومده گرفته، هرچی غار بسیار باستانی هستش. دنیایی از باستان اینجا عمری را سپری کردن و برگی از تاریخ ها برای ما ساختن و ورق زدن. در چنین مکانهایی خدمت دوستان هستن، علاوه بر مثل غار کلماکره وجود اشیاء باستانی، مقبره هم هست به دلیل اینکه آسیب پذیر نبودن و در معرض هیچ چیز خطری نبودن. حالا مقبره در کنارها بیشتر می ساختن. بیشتر مقبره هاشون قبرهای باستانی دو طرف غار، حالا وسط غار هم احتمال جاست، ولی بیشتر قبرها رو حالا به چه مناسبتی نمیدونم در این غارها می ساختن. ما خودمون چند وقت پیش یک غاری را رفتیم دوستان عزیز که باور بکن این صحبت نه کسی میتونه هضم کنه نه کسی میتونه باور بکنه. به چه دلیل؟ به دلیل اینکه طول عرض غار غیر قابل تصور بود. راحت هر فردی وارد اون غار میشه باید 5 تا چراغ قوه داشته باشه، 4 تاش واسه زاپاس خودش تنها. هزاران تو در تو و باور بکن 2-3 کیلومتر طول عرض غاره و چه تمدنی، چه اشیایی، چه ریزکاری هایی، چه سنگ های تراش خورده و چه مهره هایی، دنیایی از باستان اونجا نهفته است. ولی رفتن اونجا خطرناکه. تو دل غار ارتفاع هست که یعنی عین یک ساختمان 10 طبقه پا گرد داره که مثل راپله چرخشی میره تا طبقه‌های بالای غار، راپله داره میره تا طبقه‌های پایین غار. به حدی مهندسی شده این غار بود که دیوانه کننده بود، ولی نه تک نفره میشه توش رفت نه 2 نفر، باید 3 تا 4 تا باشی. و تمام ما بخشی از اون غارم علامت گذاری کردیم. با چی؟ یعنی به خاطر اینکه گم نشیم رو دیوارش با اسپری زدیم خروجی 1، خروج 2، خروج 3، خروج 4. میخوام بهتون بگم که راحت پا به غارهای باستان نگذارید. این غار به حدی پیچیده و مهندسی شده و سازش عجیب و خیلی ساختار یک دستی داره که راحت اینقدر توش کار کردن که تونل اولیا با تونل هفتمی، شاید ورودی اول، میگم تونل، شاید ورودی اول با ورودی هفتم اشتباه بگیری، شاید طبقه سوم با طبقه 4 اشتباه بگیری، شاید طبقه -5 پایین با طبقه 2 اشتباه بگیری. عین آب خوردن آدم گم میشه و به حدی اونجا، حالا نمیدونم چه اتفاقی در این غار افتاده، به حدی جنازه های باقی مانده از عهد باستان هستش که همه در کناره ها هستن و بسیار تیرهای و تیرکمونهای خود تیرهای فلزی که چوبشون از بین رفته، مهره های بسیار زیبا، قطعات بی نظیر. نمیتونم بگم. درون این غار وجود داره، غار بسیار باستانی، شاید 2 کیلومتر طول غار باشه. ما که نتونستیم، ما حد اکثر ما به جرئت میتونم بگم 70% از غار را طی کردیم. 30% باقی موندهش نیاز به بالاترین تنابهای کوهنوردی، قدرت روشنایی بالا و خیلی نکته عجیبی که بگم 80 متر از این غار در ورودیش که میای داخل نور روشن میکنه و بعدش 8 تا پله میخوره میری پایین، یا 7 تا یا 8 تا. بعد از 7 پله به اعماق دنیای، به فضای تاریک کیهان هستی پا میذاری. چیزی پیدا نیست. 1 سانتی متری رفیق تا تشخیص نمیدی. باید با بیشترین چراغ‌های ذخیره اونجا بتونی جون خودت در ببری و بیای بیرون. خب دوستان، یه مطلب دیگه هم که خواستم خدمتتون عرض کنم، کناره ها، سقف غار، بدنه غار و روی سقف غار اشکال نداره، شما میتونید از بالا بزنید. حالا دوستان عزیز، بعضی از دوستان مثلا میگن ما فرض این غار درش پلمه، دوستی از بالا دستگاه میزنه و دستگاه در حالت بسیار عادی یک حدود اندازه اینطوری دستگاه وامیسه و طرف گیج میکنه، میگه خدایا این چی هستش و میاد جلو. هیچی هم قفل نداره، فقط یک ابعاده. بعد از اینکه ابعاد رد کرد میبینی باز شد.
همین غار رو فرض کن الان پلمه و یکی از دوستان من خودم دارم دستگاه میزنم، وقتی از بالا رد میشم این یه حفره حساب میشه، دستگاه عین یک حفره میگیره و هیچ قفل ثابت محکمی هم نداره. ابعاد سازه رو به شما میده، میگه یه دیوارش کجاست، فراخی غار، ابعاد غار رو به شما میده، شما از روش رد میشین و اینجا سردرگم میشین، میگی پایین چه خبره. اینجا دوست من شما چون یک تونل هستش یا یک ورودی هستش که فاقد اشعاع باستانی هستش، دوتا آنتن مستقیم وای میستن. ببین وقتی ما از بالای غار بزنیم دوتا آنتن به صورت همینطوری که من گفتم وای میستن. حالا اگه تک آنتن باشه همین تک آنتن همینطوری وای میسه و ادامه میده شما را تا انتهای غار، یه لحظه میشکنه اونجا دیگه آقا به شما اعلام میکنه که این فضا تمام شده. شما بر اساس محاسبه میتونید طول و عرض کارتون رو مشخص کنید که با چه حفره‌ای زیر پاتونه قرار دارید. حالا اگر شیء باستانی باشه، نه شیء باستانی هست، شما رو ارتفاع این غار، رو سقف این غار دارید دستگاه میزنید، هر بیشترین آوردش همونجا قفل اوله بهتون میگه که میگه داره وارد قفل اول، میگه شما دارید وارد مسیر اصلی شدید و به دیوار اول دارید میخورید، به ابتدای کارتون نزدیک شدید. وقتی قفل سینه اومد بعد از قفل اول، میگه شما دقیقا روی اشیا هستید. حالا چه توی این غار به این عظمت باشه چه توی بیابونی باشه فرقی نداره. پس قفل اول نشان دهنده ضربه در اول کاره. از 4 جهت میگم 4 جهت کار 4 تا ضربه در شما به دست میارید، میتونید 8 تا ضربه در به دست بیارید. علاوه بر شمال جنوب شرقی، شمال غربی، شمال شرقی، جنوب غربی، جنوب شرقی هم بزنید و 8 تا ضربه در اول به دست بیارید. اینو میگن قفل اول. ببین دوست من، به این میگن قفل اول. وقتی دستگاه در این حالت باشه به این میگن قفل اول. شما وارد حریم شدید، شما وارد محدوده کار دارید میشید. بعد شما مرکزه که زدید، قفل سینه دارید که اونجا دیگه شما ابعادم در میارید و شروع به کار میکنید. فقط خواهشاً سرعت را محاسبه کنید. سرعت همگرایی آنتنا باید شدید باشه. دوستان با ما باشید در ادامه. عزیزان همینطور که مشاهده میکنید اینجا طبقه، یعنی ما اینجا که رد میشیم اگر این پلم باشه آیا کسی میتونه تشخیص بده کدوم دستگاه هستش که بخواد راحت اینو بگه؟ فقط یکی از دوستان به من بگه با این فشردگی صخره‌ای که حداقل 1 متر قطرشه کدوم دستگاه قدرت نفوذ داره. حالا فرض کن این قسمت کامل پلمپ و ما از زیر رد شدیم. خب شما وقتی دستگاه اگر اونجا زدید یا اینجا زدید و قفلی به شما داد، شما مطمئن باشید اگه جنس در کف نبود و قفل و عمق 0 به شما داد، شما میاید اینجا کار میکنید و متوجه میشید حالا عیناً اینجا پلم دیگه، اینجا رو میریزید متلاشی میکنید. حالا با هر هر عقلی، هر به قول معروف هر سری یه عقلی، یکی میاد با پتراک بازش میکنه، یکی میاد با قلم چکش باز میکنه، یکی هم محاسبه شده با انفجار فشرده باروت سیاه در حد ملایم میزنه، ورودی ها باز میکنه و وارد میشه. پس دوستان در محیط های غاری که قرار میگیرید کل غار با یک دید نگاه نکنید. فکر کنید 10 تا دالون، 10 تا اتاق پشت سر هم مثل همینی که اینجا دارید الان مشاهده میکنید، فکر کنید اینا همه چیز هستن. ببین الان چقدر، حتی یک اتاقم در این سمت هستش اگه دوستان ببینن 2-3 یعنی چند طبقه چیز شده، کار شده و اینا کاربردی بودن. هنوزم که هنوزه جای چیزهای پهسوزاشون هم مشخص است. دوستان با ما باشید در ادامه. عزیزان گلم، همراهان دازور ترنینگ، ما همینطور که مشاهده در محیط باستان هستیم اومدیم وایت بوردمون هم آوردیم در غار باستانی، یه چند تا نکته کلیدی هم هستش توضیح بدیم و در خدمتتون باشیم. دوستان عزیز، نکته اول، در هر محیطی قرار گرفتید، در هر محیط باستانی، حالا شما فرض کنید این غار
فرض کنید این تومولوسه، فرض کنید مقبره است، فرض کنید محیط باستانه، یا هر چیز باستان، قلعه باستان، هر چیز. شما به هیچ عنوان حق ندارید ورود کنید در نزدیکی این و اقدام به دزدی زده. شما از هر جهتی که بهتون راه میده در 50 متری، در 50 متر از هر سمت 50 متر از هر طرف 50 متر هدفتون رو میزنید. بعد گام به گام میایین جلو. 50 متر میشه 30 متر، 20 متر، 10 متر، بر وارد فضای کاری میشید. یک دفعه وارد محیط نشید که گیج بشید و دستگاه مثل این که وارد یک محیط آلوده شده باشه به شما لوکیشن اشتباه بده. پس 4 جهت رو با رعایت کامل متراژ دقیق گام برمیدارید و شروع به آنتن زدن میکنید و ردیابی اول قدم اول هستش که شما حداقل دارم میگم از 50 متر مونده به هدف شروع میکنید. نکته دوم، وقتی رسیدید 50 متر رد شد وارد حریم اینجا شدید، نزدیکترین جا دیگه شدید در 4 گوش. اینجا دیگه شما باید بالاترین دقت رو به خرج بدید. اینجا که شما در 50 متری زدید لوکیشن به شما داد، حالا قرار شما نقطه پیدا کنید. تو این لوکیشنی که شما به شما داده قرار نقطه پیدا کنید. اینجاست که شما باید حرفه‌ای و با توجه به خود پایه هایی که الان مشاهده میکنید همینجا رو زمین کنار وایت بوردمون گذاشتیم، با توجه به زاویه 2 تا دهنه آنتن شما تشخیص بدید بهترین مکان کجای این لوکیشن هستش که شما دست به حفاری بزنید و بیشترین آورده حاصل دسترنجتون بشه و زحمت زیادی هم که کشیدید جبران بشه. تحت هیچ شرایطی وارد مرکز نشید. اینجا غلطه. وارد مرکز کار شدن و دستگاه زدن یکی از بدترین اشتباهاتیه که یک دازور میتونه انجام بده و خیلی راحت خودشو که چی به درد سر بندازه، دستگاه رو به درد سر بندازه و از همه مهمتر اشیاء باستانی هم ول کنه و بره به سلامت. به چه دلیل؟ به دلیل اینکه وقتی مرکز کار قرار گرفتی، محیط باستانی که دور شما هست، این محیط شروع به وقتی حرفه‌ای نباشید دستگاه شروع به زدن حرکات چی بگم پاندولی میکنه و نقاط بینشون گیج میزنه و شما اینجا اشتباه 100% میافتید و باید مکان رو ترک کنید. پس از 4 جهت شروع میکنید، میایید جلو و لب که رسیدید در این لبه دیگه شما دیگه باید دقتتون آرامشتون رو 1000% باشه. به حدی باید ریلکس باشید که اصلا احساس کنید دازور چی بگن چشمتونه، قلبتونه، اصلا چی فکر نکنید، هیچ فکری تو ذهنتون در چنین مواقعی نیاد، فقط دازور رو با تمام وجود درک کنید و دقیق به دل نقطه بزنید. این مبحث اینجا داشته باشید دوستان من. خب مبحث حالا دوستان میان همین غار، همین مثالی که براتون زدم طول عرض غار خیلیه بالاخره. حالا اگر شما آمدین رو همین غار قرار گرفتین، رو همین غار یا روی همین دالون به این شکل هستش و در عمق 5 متری 10 متری زیر خاکه. خب شما اینجا که شروع میکنید دستگاه میزنید، شما مواجه میشید با آنتنی که دهنش تقریبا در این حالت باز هستش.
در این حالت باز شما وارد محیط چی میشید؟ این دالون میشید. از اینجا که شما میاید از روی کار آنتن ها کلا با همین زاویه، یعنی شاید 30 متر، 30 سانت، 20 سانت، 10 سانت، 30 سانت بینشون فاصله است. از ابتدای کار این فاصله دقیق شروع میشه تا انتهای کار، که در انتهای کار انتها end در انتهای کار دوستان من، در انتهای کار چی میشه؟ دستگاه یهو از هم باز میشه. ببین همینطوری که شما دارید تشریف میبرید و گام به گام آرام دارید جلو میرید و یا جابجا میشید، به محض اینکه رسیدید انتهای کار دستگاه باز میشه، کامل برمیگرده و میگه شما رد کردید و ابعادا طی کردید و حالا شما طول این همین غار زیرزمینی یا هر سازه دیگه رو از اینجا شروع میکنید به زدن تا انتها، میای فرمول ریاضی متر میکنی به دست میاری. حالا چیکار میکنی؟ از این ورشا میزنی، از اینجا هم که بزنی دوباره همین حرکت عرض کاره، همین ادامه رو داره تا وقتی برگرده. دوباره شما در دو جهت متوجه میشید ابعاد این سازه زیر چقدر هستش. با تک آنتن چیکار میکنید؟ اگر با تک آنتن هم راه برید، تک آنتن شما را یا میبره، اینو دقت کنید، دو آنتن از وسطن که رد بشین کار انجام میده، تک آنتن شما را یا میاره روی مسیر اول یک، یا میاد اینجا یا میاد دو، یا شما را میاره اینجا یا شما را میاره اینجا. از اینجا تک آنتن شروع به صاف وایسادن و روی یک خط طولی میکنه، حالا بسته به نوع سازه که در زیر باشه، حالا دایره‌ای، مستطیلی، به هر شکلی که تو ذهن شما مثلا ما میگیم این زاویه، این ساختار طبیعی یا یک غار زیرزمینی هستش و مستطیل شکله. با تک آنتن که حرکت میکنید، تک آنتن از اینجا که شروع میکنه همینطور صاف میاد تا آخر، بعد از اومدن میشکنه سمت راستتون. اینا دقت کرده باشین، میشکنه سمت راست، نمیشکنه سمت چپ. این راحت برمیگرده سمت چپ، یعنی شما پایان سازه را طی کردین، از ابتدا تا انتهای سازه را رد کردین. حالا اگه چپ دست باشین همین حرکتی ولی برعکسه، چون چپ دستی دیگه، یه چپ دست داریم یه راست دست. پس شما هم میتونید با دو آنتن طول اینو بزنید، هم میتونید با تک آنتن، که متوجه بشید چقدر کارا رد کردین. دوستان عزیز، یه موضوع دیگه هم که اینجا لازم دونستم براتون عرض کنم، فاصله خیلی مهم هستش. فاصله از هدف. فاصله از هدف حداقل شما دیگه 20 متر باید از هدفتون فاصله. حتی اگه هدف هم کشف کردی، حتی اگه شانسی هم رفتی رو هدف قرار گرفتی، شما 20 متر 50 متر از هدفت فاصله بگیر، ببین واکنش آنتنات چطوره، ببین واکنش آنتن چپ و راست در چه وضعیتی هستش که محاسبه کنی آیا ضعیف هستش، آیا قوی هستش، آیا رو به متوسط هست، که بتونید یه تصمیم گیری کنید. دوست عزیز من، این هم یه نکته بود که اینجا لازم دونستم خدمتتون عرض کنم. یک مبحثی هم اشاره میکنیم و شما را تا پارت بعدی به اهورامزدای بزرگ میسپاریم و به دست کیهان هستی. ببین دوست من، شما با یک مقبره ای روبرو هستین. این مقبره به صورت مستطیل هستش، حالا یا دایره، بستگی. این مقبره، خب این مقبره شما هم میتونید از اینجا، این که دارم میگم فاصله 15 متر 20 متریه، از 20 متری دوباره از 20 متری این یک تک قبری پیدا کردید،
از 20 متری یکی رو گوشش میزنید، یکی وسطش میزنید، یکی رو این گوشه، یکی اینجا، اینجا، یکی اینجا، یکی اینجا، یکی اینجا. پس شد چقدر؟ 1 2 3 4 5 6 7 در 8 جهت. 1 2 3 4 5 6 7 8 در 8 جهت این تک قبر رو میزنید. 8 جهت یعنی این قبر رو در 8 جهت میزنید. وقتی مطمئن شدید میاید از نزدیک زدید اینجا دیگه قفل اولتون، قفل اول ضربه در اول اینجا میشه. تا انتها ضربه دراتون رو مشخص میکنید و وارد میشید که حالا کجای این مقبره جنس هست. حالا این مقبره اگر بزرگ باشه برای شما مکافات، حالا اگر 1.5 در 1.5 باشه، 1 در 2 باشه، شما کل این خاک رو انتقال میدید بیرون. ولی اگر نباشه شما باید با توجه به سرعت واکنش دو آنتن یا با توجه به کابل گذاری اینا بخشش کنید. ببین به 6 قسمتش میکنید، خطی میزنید و بیشترین حجم اجناسا کشف میکنید. دوستان اینا یه سری تکنیک هایی بود که ما اینجا لازم دونستیم در این محیط باستان خدمت شما عرض کنیم و در پارت های بعدی نکاتی هستن که واقعا شاید اصلا تو جهان کسی بهشون اشاره نکرده. این نزدیک 70 پارتی که ما خدمتون ارائه کردیم نه کپی رایت نه از جایی مطلب برداری شد، همه در اساس 30 سال تجربه است که از 0 به 100 رسیدیم، از کف به سقف رسیدیم. معدن، رگه های آب ولا غیره، هر چیزی بوده ما با این دازینگ کشف کردیم. دوستان این هم حاصل تجربه است. فقط دوستان عزیزمون در کامنت میذارن، خیلی از دوستان مبتدی هستن، باید براشون توضیحات مهمی بدیم. تو گرفتن آنتن تو دستاشون، تو آنتن ها مشکل دارن. آنتن حرکتش چطور باشه؟ آنتن با همگرا باشه، واگرا باشه، برگرده سمت راست، برگرده دوتاش سمت چپ. خب اینا تمام معانی اینا رو در پارت بعدی به اضافه تکنیک های ویژه رو توضیح میدیم. همچنین تکنیکی که باید روی میله های بلند خطی بذاریم که راحت‌تر بتونیم بیشترین حجم بار رو در یک مکانی که پیدا کردیم به دست بیاریم. پس دوستان عزیزان در پارت های آینده نکات بسیار بسیار کلیدی ها در خدمتتون هستیم. امروز تا این حد گفتیم که شما در جریان باشید، گام به گام برید جلو، مسائل قاطی نشه و پله به پله تمام مراحل طی کنیم. مرحله بعدی هم توضیحات بسیار بسیار مفصلی داریم راجع به مقبرهای باستانی که حتما میریم روی مقبرهای باستانی پارت براتون میگیریم که لذت ببرید و واکنش آنتن ها هم کلن از 0 تا 100 یک مروری میکنیم که اگر شما اینطور وایسادید آنتنا دوتاش برگشتن چپ راست مستقیم، یکیش برگشت دوتاش برگشت، خلاصه از ریز کار تا پایان کار آنتنا هم در یک مقبره باستانی که انشالله بشه در اون مقبره هم یک حفاری بسیار خوبی براتون بزنیم و همه شما رو هم خوشحال کنیم که دوستان در مقبرهای باستانی چطوری راحت میشه به جنس رسید. به همین دلیل هستش که امروز اشاره کردم به یک مقبره باستانی که شما در جریان باشید. به همین دلیل اشاره کردم به اهدافی که شما در چند متری باید بزنید و همچنین طول راهروها و کانالا را چطور حساب کنید. هیچ وقت مستقیم خواهش میکنم روی نقطه نرید و با فاصله بزنید. دوستدار شما دازور علی مانا و پایدار باشید عزیزان من.